امشب در 24 طرح واشنگتن برای سرنگونی جمهوری اسلامی با تشدید بی سابقه تحریم ها. وزیر خزانه‌داری آمریکا میگه این طرح موفق میشه و حکومت ایران رو به سقوط میکشونه. تهران میگه این سیاستی شکست خورده است. حملات تازه حوثی‌ها به عربستان در میانه ناامنی در دریاها، فرودگاه نجران و تأسیسات آرامکو هدف قرار گرفتند. یک نفتکش هم در سواحل یمن ربوده شد. و واکنش‌های معنادار در بغداد به سفر قالیباف به عراق. رئیس پارلمان این کشور تصویری با نام خلیج عربی منتشر کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش وزیر خزانه‌داری آمریکا گفت واشنگتن میخواد سختگیرترین تحریم‌های تاریخ رو علیه جمهوری اسلامی اعمال کنه و قصد داره با این طرح جمهوری اسلامی رو سرنگون کنه. در همین حال رئیس جمهوری آمریکا از آغاز سنگین‌ترین عملیات اقتصادی علیه جمهوری اسلامی خبر داده و اون رو جنگ اقتصادی و انزوای بی‌سابقه توصیف کرده. دونالد ترامپ همینطور کشورهایی رو که به ایران برای دور زدن فشارهای اقتصادی کمک کنند به پیامدهای سنگین تهدید کرده. تهدید تازه واشنگتن برای اعمال جنگ اقتصادی علیه جمهوری اسلامی و شرکای تجاریش با واکنش‌های جهانی از جمله چین روبرو شده. پکن گفته تحریم راه حل بحران ایران نیست و خواهان حل اختلافات از راه دیپلماسی شده. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید و مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ما هستند. سمیرا، همین الان هم ایران یکی از تحریم شده ترین کشورهای جهانه. چه میدونیم در مورد برنامه جدید وزارت خزانه‌داری آمریکا؟ همینطوره، تحریم شده ترینه. و بعد اون نوشته که دیروز آقای ترامپ منتشر کرد در تروث سوشال که خب نوشته‌ای بود که چکیده آن چیزی است که این هفته همچنان منتظریم که ببینیم چه ابعادی به خودش میگیره. هفته گذشته وزیر خزانه‌داری گفت که قرار هست بزرگترین تحریم‌های تاریخ که علیه کشور منزوی صادر شده رو این هفته ما راجع به جمهوری اسلامی ببینیم و بشنویم ازش. آقای ترامپ در همون راستا اومد یک نوشته رو منتشر کرد، ولی اون نوشته هم فاقد جزئیاته، یعنی دقیق روشن نیست که به چه ترتیبی اینها میخوان اجرایش بکنن. به انواع و اقسام کشور، به همه کشورهای جهان دارن هشدار میدن که با جمهوری اسلامی تجارت نکنند و در کنار ایالات متحده بایستند و تهدیدی که از سمت جمهوری اسلامی داره جهان رو متوجه میکنه با اون تهدید مقابله بکنن و اون تهدید رو شکست بدن. آقای ترامپ داره از یک دیده اقتصادی صحبت میکنه، ارجاعی است به جنگ جهانی دوم، یک روزی که درش یک رویداد یا یک اتفاق، یک تصمیم مهمی داره رقم میخوره. این روز دیروز بود برای ایالات متحده. امروز آقای بسنت راه افتاد، با یک دو تا رسانه صحبت کرد و بعد هم آمد در جمع خبرنگاران همینجا در حیاط کاخ سفید صحبت کرد راجع به برنامه‌هاشون مفصل ترش، با جزئیات ترش. ظاهرا روز دوشنبه اعلام خواهد شد. خود آقای بسنت یک کنفرانس خبری خواهد گذاشت، اونجا جزئیات رو ارائه خواهد داد. در خور توجهه که این اقدامی که روز گذشته آقای ترامپ انجام داد ساعتی بعد از این بود که امارات متحده عربی تصمیم گرفت که تجارت رو با جمهوری اسلامی قطع بکنه. اون تصمیم بعد از تماس تلفنی آقای ترامپ با رئیس امارات متحده عربی انجام شده بود. همه این تحولات الان داره در کنار هم رقم میخوره تا بسازه یک کارزار عظیم فشار حداکثری بر جمهوری اسلامی رو، مشخصا فشار اقتصادی. و همونطور که آقای بسنت هم امروز اشاره کرد، به نظر نمیرسه که یک اقدام نظامی در آینده نزدیک بخواد اتفاق بیفته، به این معنا که این کارزار اقتصادی توجه دولت ترامپ رو برده به همین سمت محاصره دریایی، اینکه با دیگر کشورها، با متحدان چطور بخوان کار بکنن و برن به اون سمت که یک انزوای اقتصادی ایجاد کنن. اینکه این بار چه فرقی با دفعه‌های پیش داره روشن نیست. مکانیزم اندیشیده شده‌ای دارند که تفاوتی قائل میشه با این چند دهه‌ای که علیه جمهوری اسلامی تحریم وجود داشته روشن نیست. ولی امارات متحده عربی داستانی که اتفاق افتاد اتفاق بی سابقه‌ای بود. به همین خاطر باید نشست و دید که واقعا چه تمهیدی اینها در رابطه با مسائل اقتصادی خواهند اندیشید. در کنار این اخبار
خبر مهم دیگری هم که شب گذشته اکسیوس به نقل از منابع آگاه منتشر میکرد و یک مقدار در امتداد صحبت‌های آقای ترامپ در روزهای گذشته قرار میگیره، بحث کنترل تنگه هرمز، اون هم بسیار حائز اهمیت. خبر از این میدن که یک عملیات کوورت پنهانی رو دولت آمریکا در چند هفته گذشته اجرایی کرده و روزانه بیش از 10 میلیون بشکه نفت از تنگه هرمز خارج شده. 10 تا 15 تانکر داشته خارج می‌شده. آیا داده هایی که ما هر شب راجع بهش صحبت کردیم که کپلر میگه این تعداد دیروز رد شده یا مؤسسه های مختلف، آیا این 10 15 تانکر جزو اونها بوده نبوده؟ این روشن نیست، ولی این تمهید ایالات متحده بوده از طریق نیروهای دریاییشون، نیروهای سنتکام که اونجا مستقر هستن داشتن مدیریت میکردن. کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس هم کمکشون کردن. دفتر عملیاتشون اینجا در کارولینای شمالی بوده و اون چیزی هم که باعث شده خیلی به گفته این مقام‌های آگاه موفق باشن، اون عملیات 2 هفته‌ای در خاک ایران بوده. رادارهایی که زدن، سامانه‌های دفاعی، راداری، اینایی که مورد هدف قرار دادن یا پلتفرم‌های پرتاب موشک، اینها میگن که باعث شده که الان بتونن به دست گرفتن کنترل تنگه هرمز آمریکایی‌ها و اینکه بذارند که تانکرها برن یا وارد بشن بسیار مؤثر باشه. به نوعی میگن که بینایی جمهوری اسلامی رو ازش گرفتن با زدن اون رادارها در اون 2 هفته و الان جمهوری اسلامی رندوم شلیک‌های انجام میده ولی الزاماً شلیکاشون موفق نیست. ما دیدیم البته در این چند روز گذشته که چندین تانکر و کشتی کارگو رو اینها تونستند جمهوری اسلامی هدف قرار بده، ولی این هم میتونه تحول بسیار مهمی باشه در کنار کارزار فشار حداکثری. چرا مهم؟ به این خاطر که آقای ترامپ معتقده که تردد در تنگه هرمز رو میتونه به دست بگیره، میتونه مدیریت کنه، میتونن به نهایت و به حداکثر برسونن، از این طریق تأثیر بگذارن بر بهای نفت و از این طریق بتونن این فشار اقتصادی رو تا میتونن علیه جمهوری اسلامی ادامه بدن بدون اینکه خودشون اینجا بخوان در آمریکا بابت بهای بنزین آسیب زیادی ببینن یا بخواد جواب آنچنانی به مردم آمریکا بده. مریم، موفقیت تحریم‌های جدید طبیعتاً منوط هست به اعمال اونها توسط کشورهایی که روابط تجاری گسترده با ایران دارن، مثل امارات، مثل ترکیه، تا اندازه پاکستان و البته شاید از همه مهمتر چین. چه بوده واکنش این کشورها تا این لحظه؟ مطمئنا فرداد مهمترینش چین خواهد بود و مهمترین واکنش رو هم ما تا این لحظه از چین داشتیم، کشوری که به دلیل خرید بخش عمده نفت صادراتی جمهوری اسلامی عملاً یکی از اصلی ترین مخاطبان هشدار تازه دونالد ترامپ محسوب میشه. وزارت خارجه چین امروز واکنش نشون داد و گفت که تحریم و فشار راه حل بحران نیست و از طرف‌ها خواست که دوباره به میز در واقع مذاکره برگردن و به دیپلماسی روی بیارن. به هر حال این واکنش بعد از اون طرح ترامپ یا راهبرد جدید ترامپ به وجود اومد که ترامپ تهدید کرد که هر کشوری که برای جمهوری اسلامی یک راه نجات اقتصادی فراهم بکنه با پیامدهای اقتصادی بسیار سنگینی از سوی ایالات متحده آمریکا روبرو خواهد شد. میدونیم که چین بیش از 90% نفت صادراتی جمهوری اسلامی رو خریداری میکنه و سال گذشته هم دومین شریک بزرگ تجاری تهران بعد از امارات متحده عربی بود و با توجه به اینکه حالا مراودات تجاری خودش رو امارات متحده عربی با جمهوری اسلامی قطع کرده، مطمئنا چین در صدر قرار میگیره، بزرگترین خریدار نفت جمهوری اسلامی هستش. اما حالا سوالی که اینجا در واشنگتن در رسانه‌های آمریکایی به شدت مطرح هست اینه که آمریکا تا کجا حاضره در اعمال این فشارها و این جنگ اقتصادی علیه چین پیش بره، این جنگ اقتصادی که الان با جمهوری اسلامی اعلام کرده. واشنگتن از آغاز جنگ هم میدونیم که تعداد زیادی از پالایشگاه‌های مستقل و شرکت‌های چینی مرتبط با تجارت نفت جمهوری اسلامی رو تحریم کرده بود، اما تا حالا از تحریم بانک‌های بزرگ چین در این کشور خودداری کرده بود، بانک‌هایی که در تامین مالی تجارت نفت جمهوری اسلامی در واقع نقش دارن. این موضوع بسیار مهمه چون چین از یک طرف تحریم‌های یک جانبه آمریکا رو به رسمیت نمیشناسه، چندین بار این موضوع رو در همین جلسات شورای امنیت در همین سالن مطرح کرده بود، اما از طرف دیگه خب
ترسی هم وجود داره از سمت بانک‌های بزرگ چینی که اونا خودشون نمیخوان که تحریم‌های آمریکا رو نقض بکنن، چرا که دسترسیشون به سیستم‌های مالی و تسویه دلاری ایالات متحده آمریکا به خطر میفته. بنابراین اگر دولت ترامپ فشار رو به بانک‌ها و نهادهای مالی بزرگ چین گسترش بده و واقعا اینا رو اعمال بکنه، میتونه هزینه تجارت نفت جمهوری اسلامی رو به شکل قابل توجهی افزایش بده و یکی از مهمترین درآمدهای ارزی تهران رو هم هدف قرار بده. تحلیلگران میگن که موفقیت این سیاست جنگ اقتصادی ترامپ با جمهوری اسلامی تا حد زیادی به چین بستگی داره و همین سد راه دونالد ترامپ هست. ترامپ ممکنه مجبور بشه که سراغ این نهادهای مالی بزرگتر بره که این تجارت رو تسهیل میکنن. به هر حال این باعث میشه که تنش اقتصادی میان واشنگتن و پکن هم دوباره شدیدتر بشه، پررنگتر بشه که این هم مطمئنا به نفع ایالات متحده نخواهد بود و حتی از همین امروز زمزمه هایی در مقر سازمان ملل هم ما میشنویم که به شدت نگران هستند اعضای جامعه جهانی از یک تنش جدید، از تنشی میان دو قدرت بزرگ جهانی که این دوتا هم بخوان به واسطه همین جنگ با ایران در واقع وارد تنش جدیدی بشن. ویلیام فیگورا استاد روابط بین الملل میگه که اگر آمریکا صرفاً همون الگوی تحریم‌های قبلی رو تکرار بکنه، یعنی همون پالایشگاه‌های چینی رو در واقع هدف قرار بده، خب اونا تجربه زیادی دارن، اونا میدونن دقیقاً چطور باید این تحریم‌ها رو دور بزنن، چطوری باید برای خودشون مسیر جدید درست بکنن تا بخوان اون نفت جمهوری اسلامی رو سیاه وارد چین بکنن و در واقع اون رو از ایران خارج بکنن. بنابراین باید این جنگ اقتصادی دونالد ترامپ که اعلام کرده شامل چین هم بشه و اگر این اتفاق بیفته این یک مقابله علنی واشنگتن با چین خواهد بود و به هر حال روش‌های تازه‌ای رو نیاز داره و اون زمان مخصوصا قبل از دیدار برنامه‌ریزی شده شی جین پینگ و دونالد ترامپ این میتونه تنش‌ها رو بین دو کشور بیشتر بکنه و در کل خطر زیادی رو داره. همچنین واکنش خود جمهوری اسلامی رو داشتیم فرداد که کوتاه اشاره بکنم که هم خود عراقچی و هم قالیباف واکنش نشون دادن به این راهبرد جدید دونالد ترامپ و گفتن که مثل سیاست نظامی ایالات متحده آمریکا این جنگ اقتصادی هم شکست خواهد خورد. برمیگردم به تو. ممنونم از هر دو شما، مریم رحمتی و سمیرا قرایی. در تهران وزیر خارجه جمهوری اسلامی فشار اقتصادی واشنگتن رو سیاستی شکست خورده توصیف کرده. عباس عراقچی میگه فشار بیشتر جمهوری اسلامی رو به پذیرش خواستهای آمریکا وادار نمیکنه. رئیس کمیسیون امنیت ملی هم گفته هر گونه خطای محاسباتی پیامدهای سنگین‌تر از گذشته داره. همکار سیامک جوادی مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس و همکارم کامبیز توانا از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوستن. کامبیز، با تو شروع میکنم. چه چیز جدیدی واقعا این تحریم ها میتونه داشته باشه؟ همونطور که پیشترم به سمیرا گفتم، همین الان هم ایران شاید بیش از هر کشوری دیگری، اگر حالا فدراسیون روسیه رو کنار بذاریم، تحریم شده. چه چیز دیگری میتونن آمریکایی‌ها اضافه کنن؟ فرداد، من یه گفتگوی مفصل داشتم با کری بیتساف، مقام سابق وزارت خزانه‌داری آمریکا و دفتر اوفک که توی چند سال گذشته کارش از قضا همین قضیه اعمال تحریم‌های ایران بوده. به زودی پخش میشه، ولی به طور خلاصه این سوال جدی هست که اینجا هم مطرح میشه. مثلا میگن که ما شدیدترین تحریم‌ها رو اعمال کردیم، ولی جزئیاتش نمیاد که این شدیدترین تحریم‌ها قراره چیا باشه. بعد یه مسئله دیگه هم هست، مهم نیست شما چه تحریمی رو با چه لفظی یاد بکنی ازش یا اینکه بگی تعداد تحریم‌ها چقدره. مسئله که یک تحریم رو مؤثر میکنه اجرای اون تحریم هست. یعنی تحریم خیلی راحت میشه اعلامش کرد، ولی تا اجرا نشه هیچی ازش باره نمیاد. دو تا احتمال من با توجه به صحبتایی که از دیروز تا الان شده و صحبتایی که مخصوصا اسکات بسنت قبلا هم گفته بود، من دو تا احتمال این وسط فکر میکنم میشه به طور جدی بهش نگاه کرد. یکی اینکه آقای بسنت قبلا هم گفته بود چندین بار که بزرگترین
اشتباه جمهوری اسلامی ایران این بود که حملات موشکی کرد به متحدان خودش در منطقه، از جمله امارات متحده عربی و کشورهای منطقه. دیروز امارات متحده عربی اعلام کرد که تمامی معاملات مالی تجاریش رو با جمهوری اسلامی متوقف میکنه. آقای بسنت گفته بود کاری که جمهوری اسلامی کرد با این حملات باعث شد این کشورها که بعضا چشمشون روی بعضی از موارد میبستن و حاضر نبودن در موردش حرف بزنن، تمامی اطلاعات و ارتباطات که در مورد مبادلات مالی و تجاری با ایران داشتن رو شروع کردن در اختیار ما قرار دادن. این احتمال هست که یک شبکه خاص، یک افراد خاص، یک گروه خاص، یک سری صنایع خاص که الان اینا با خبر شدن میشه اینا رو جلوش متوقف کرد و از اونجایی که امارات متحده عربی راضی شده که این توافق بکنه اون رو بتونن اجراش بکنه. این یک احتمال هست. یه مسئله دیگه که بحث چین مطرح میشه این وسط اینه که جاهایی که هیچ رد و پایی از مبادلات مالی به دلار نباشه و از نظام اقتصادی بین‌المللی هم استفاده نشه، هیچ امکان اجرای آمریکا نداره. حالا بحث واژه‌هایی که استفاده میکنن و پیامایی که میدن به جای خودش، ولی اون نمیشه. اگر ایران به چین نفت رو به اون به قول معروف اون کشتی‌های اون پالایشگاهی که بهش میگن تیپات، اگر داره اینجوری به اونا میفروشه، اینا رو نه بیمه خاصی میکنن نه از نظام بانکی خاصی استفاده میکنن، اینا رو یا به پول چین دریافت میکنن یا در مقابلش دارن یک خدماتی سرویسی میگیرن. اینا رو اصلا قابل اجرا نیست مگه اینکه واقعا بخوای در یه منطقه در یه مقطعی نیروی نظامی یا نیروهای نظارتی اونجا باشن که بتونن اینا جلوگیری رصد بکنن که و هیچ کدوم از اینها نه آمریکا در این شرایط هست و نه این همچین واکنشی که بین دو تا هست همچین چیزی رو میطلبه. حدس اصلی یعنی بیشترین گمان زنی اصلی الان اینه که یک نوعی از اطلاعات در اختیار وزارت خزانه داری آمریکا قرار گرفته یا داشته از قبل و بر اساس اون میخواد یک سری تحریما رو اعمال بکنه و این تحریما فکر نمی‌کنم تحریمای کلاسیکی باشه که همیشه اعمال میشد و بسته میشد. این قاعدتاً یک همکاری هست بین کشورهای مختلف با آمریکا که بین اطلاعات مشخص بکنن یا بگن کی کجا داره این تبادل انجام میده و بتونن اون رو قطعش بکنن با فشار دیپلماتیکی که آمریکا داره میاره. فکر میکنم برای واشنگتن این بهترین امکان هست در حال حاضر، به خاطر اینکه همه میگن جنگ نشه، مخالفت با جنگ و اقدامات نظامی دارن، ولی به لحاظ اقدامات فشار مالی و فشار اقتصادی تقریبا همه از هر دو حزب کاملا باش موافقت دارن. امکان فعالیت بیشتری به دولت فعلی آمریکا در واشنگتن میده. از طرف دیگه اون گروه هایی که اون طرف توی منطقه ممکنه خیلی مخالف حملات نظامی نباشن بگن که خیلی خوب باشه ما حمله نظامی نمی کنیم ولی شما بیاین اینجوری با ما همکاری بکنید تا ما بتونیم جلوی اینا رو بگیریم. یه چیز دیگه هم که من فقط باید داشتم واسه این وسط اضافه کنم، فردا دیروز علی قلحکی که چهره نزدیکی هست به محمد باقر غالیباف گفته بود که اطلاعاتی که دست اون رسیده آمریکا در حال هموار کردن بخش جنوبی تنگه هرمز هست برای اینکه رفت آمد از اونجا راحت انجام بشه و نگرانی هم که مشخص کرده اینه که اگر که آمریکا بتونه خیالش راحت باشه که یک کریدوری اونجا ایجاد شده که راحت ازش مبادلات انجام میشه، دیگه آمریکا هیچ نیازی نداره که نه چیزی رو نه به قول معروف نه پولی بده، نه دارایی بلوکش داری رو آزاد بکنه و نه حتی حاضر فشارش کم بکنه. تمام این چیزا ارزشی داشت که تنگه هرمز برای ما داشت و میتونیم در مقابلش اینا رو بگیریم. اگر همین اتفاق بیفته یعنی اهرم فشار داره از دست میره. برای همین من فکر می‌کنم تو فضای فعلی هیچ کدوم از اظهاراتی که میشه از دونالد ترامپ گرفته تا اسکات بسنت تا تحریم ها به معنای کلاسیکش نیست، به معنای یک چیز اقدام خاص هست که شاید اشاره بهش نمی‌کنه یا نمیتونن بکنن یا نمیخوام بکنن، ولی به هر حال یک چیزی هست که خارج از اون معنای متعارف تحریم دارن روی اون فشار میارن. آقای جوادی، به گمانم این اقدام پیروز امارات برای توقف کامل تراکنش‌ها با ایران خب اقدام مهمی است، ولی الان هم اینطوری نبود که شما برید به HSBC یا MSNBD و بتونید پولی به ایران حواله بکنید. از طریق صرافی‌ها هست تا اندازه زیادی توسط رمز ارزها صورت میگیره. چه مکانیزمی واقعا آمریکایی‌ها دارند و چقدر به نظرتون کشورهای دیگر
همراهی خواهند کرد؟ چقدر اصلا نیاز به کار اطلاعاتی داره؟ چون بخش بزرگی از این اقتصاد خاکستری اصلا زیرزمینی هست و رصدش هم دشوار. ببینید همونجور که ایشون فرمودن، من هم فکر نمی کنم ما وارد یه رژیم حقوقی جدیدی در حوزه تحریم ها شده باشیم. خیلی از این مواردی که ترامپ توی اون توییتش نوشته قبلا هم بود. به نظر ولی میاد که یه عزم سیاسی شکل گرفته که تحریم ها رو با شدت و حدت خیلی بیشتری اعمال بکنن و خب طبیعتاً برای اعمال بیشتر تحریم ها و به صورت مؤثر، همونجوری که شما فرمودین، هماهنگی کامل بین تمام این کشورهای منطقه به خصوص امارات متحده عربی لازمه. ببینید امارات متحده عربی مهمترین شریک تجاری ایرانه، نه تنها خط حیات جمهوری اسلامی و راه ارتباطیش با اقتصاد دنیاست، از طرف دیگه بیشتر از 30% کل واردات کشور از امارات متحده عربیه و فقط ما نباید روی عددش تمرکز بکنیم. موضوع اینه که خیلی از این وارداتی که از مبدأ امارات میان واقعا کالاهای اماراتی نیستن، اینا کالاهایی که مثلا تو آلمان، توی کره، توی ژاپن درست شدن و دارن ری اکسپورت میشن به ایران و اختلال در واردات این کالاها از سمت امارات متحده عربی به نظر من نه تنها به صورت اسمی اون واردات رو دچار اختلال میکنه، بلکه شبکه اون ساپلای چین، شبکه تامین رو هم دچار اختلال میکنه. برای همین من تصورم اینه که باید یه همکاری خیلی تنگاتنگی بین ایالات متحده و تمامی کشورها وجود داشته باشه، ولی در نهایت به نظرم تست آخر برمیگرده به چین. من به عقیده من این استراتژی که اینا رفتن جلو در حالتی موفقیت آمیزه که قطع ارتباط با امارات متحده عربی، یعنی به قول معروف عدم هیچ گونه ارتباط تجاری با امارات متحده عربی ادامه پیدا بکنه و از اون طرف چین جلوی آمریکا کوتاه بیاد. همینجور که جناب توانا فرمودن 80% نفت ایران رو چین داره میخره، ولی این رابطه متقارن نیست. چین فقط 12% نفتشو داره از ایران وارد میکنه. توی این چارچوب هزینه فایده تا یه جایی چین به عقیده بنده حاضره که بابت ایران هزینه بده. درسته از ایران به عنوان اهرم فشار ژئوپلیتیک تو منطقه علیه ایالات متحده میتونه استفاده بکنه، تخفیف هنگفت از ایران میگیره. ایران داره نزدیک $8 $9 زیر قیمت بازار نفتشو به چین میفروشه. اینا درسته، ولی خب موضوع اینه که مثلا یه تخفیف سالیانه 14-15 میلیارد دلاری در مقابل یه بیزنس چند صد میلیارد دلاری که با آمریکا دارن واقعا خیلی توجیه اقتصادی نداره که چین بخواد هزینه بده. واسه همین ما باید ببینیم چین واقعا تا کجا حاضره که عقب نشینی بکنه. به نظرم کلید ماجرا اونجاست. اگر که هر کدوم اینا به تنهایی اتفاق بیفتن، جمهوری اسلامی به نظرم توانایی مدیریت شرایط رو داره. یعنی اگه چین، شما باید به چین اینجوری نگاه بکنی که موتور تولید منابع ارضی برای جمهوری اسلامیه. حالا درسته که دسترسی به اون منابع خیلی افیشنت و به قول معروف با راندمان بالا نیست، ولی منابع ارضی از سمت چین داره میاد. 80% نفت اونجا فروخته میشه. امارات متحده عربی کارکردش متفاوته، مثل لوله کشی اقتصاد ایرانه که شما اون شریان منابع رو میاین ازش استفاده میکنید و تبدیل میکنید به کالا و خدمات. این دوتا باید همزمان از کار بیفته. یعنی هم باید درآمدهای ارزی کاهش پیدا بکنه که این یعنی اینکه چین تا حدی عقب نشینی بکنه و از اون طرف امارات هم رابطه‌شو قطع بکنه. اگر چین عقب نشینی نکنه ولی امارات رابطه‌شو نگه داره، اون وقت شما کاهش درآمدهای ارزی رو داری، ولی جمهوری اسلامی میتونه همچنان تا حدی شرایط رو مدیریت بکنه، میتونه واردات رو کاهش بده، میتونه با حالا یه مقدار ذخایری که داره، اقتصاد داغون میشه، به مردم فشار میاد، ولی جمهوری اسلامی اون چیزی که اسکات بنت داره صحبت میکنه رخ نمیده. عکسش هم به عقیده من همینطوره. اگر که درآمدهای ارزی کاهش پیدا بکنه ولی ارتباط با امارات متحده عربی برقرار بمونه، باز ایران میتونه تا حدی شرایط مدیریت بکنه. به نظر من در نهایت برمیگرده که هر دوتای اینا عقب نشینی بکنن، یعنی درآمدهای ارزی کاهش پیدا بکنه، چین جلوی آمریکا کوتاه بیاد تا حدی و از اون طرف امارات متحده عربی هم قطع ارتباط تجاریشو با ایران ادامه بده. این دوتا به نظر من هر دوتا باید همزمان اتفاق بیفته.
ممنونم آقایون. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس و همکارم کامبیز توانا از استودیوی ما در واشنگتن. حوثی‌های یمن میگن فرودگاه نجران و تأسیسات آرامکو عربستان سعودی رو با 2 پهپاد هدف قرار دادن. سخنگوی حوثی‌ها گفته هر دو حمله موفق بوده و در واکنش به نقض حریم هوایی سعده از سوی عربستان انجام شده. همزمان یک نفتکش در نزدیکی سواحل یمن به دست افراد مسلح ربوده شده و گزارش‌ها میگن مسیرش به سمت سومالی تغییر کرده. العربیه هم از کشته شدن 3 نیروی مرتبط با سپاه پاسداران در درگیری با نیروهای دولتی یمن خبر داده. محمد الباشا، کارشناس ارتباطات استراتژیک از واشنگتن با ماست. آقای الباشا، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. فکر میکنید این افزایش تنش‌ها بین حوثی‌ها و عربستان سعودی آیا ممکنه یک جبهه جنگ تمام عیار رو باز بکنه؟ خب شواهدی که در این لحظه در اختیار داریم نشون میدن که یمن داره میره به سمت جنگ تمام عیار. این رو خب دولت قانونی یمن که جامعه جهانی به رسمیت میشناسه اون رو خواستارش نیست، سعودی ها هم خواستارش نیستن و تلاش کردن که در امان مستقیم و غیر مستقیم در مسقط با حوثی‌ها تماس و ارتباط داشته باشن از طریق کانال‌های دیگر. ولی الان می‌بینیم که حوثی‌ها بر این باور هستند که الان زمان مناسبیه که بسیج بشن، به سمت تنگه باب المندب برن، به سمت ساحل غربی یمن حرکت کنن، برای اینکه اهمیت باب المندب بیشتر شده به واسطه محدودیت‌هایی که ایران بر تنگه هرمز اعمال کرده. بنابراین این ارزش باب المندب رو بیشتر میکنه. بنابراین حوثی‌ها دارن فشار بیشتری میارن به هم نیروهای ائتلاف سعودی و دولت قانونی یمن. به نظر میرسه که در مقابل جمهوری اسلامی ریاض تا اندازه قابل توجهی صبر پیشه کرده بود در این درگیری اخیر. اگر این حملات حوثی‌ها ادامه پیدا بکنه، آیا فکر میکنید ممکنه موضع عربستان در مقابل تهران هم تغییر کنه؟ سعودی‌ها اخیراً به سنتکام ملحق شدن و حملاتی رو در عراق انجام دادن. این در واقع قرار بود پیانی بود به تهران و پیامی هم بود به حوثی‌ها که یعنی صبر استراتژیک سعودی‌ها رو به پایانه و مجبور خواهند شد که عملیات نظامی انجام بدن برای اینکه اینها رو پس بزنن. و خب حالا در مورد ایران تعامل زیادی از نظر نظامی بین دو طرف نمی‌بینیم. ایران سعودی‌ها فشار میاره از طریق مقاومت اسلامی در عراق و از طریق یمنی‌ها در حوثی‌ها در جنوب سعودی. بنابراین در حال حاضر شاید سعودی‌ها حس نکنن که بخوان خیلی متوجه ایران باشن و چه بسا بتونیم بگیم که حوثی‌ها الان خیلی نگران و مضطرب باشن که سعودی‌ها توجه چندانی به حملات اون نکردن، بیانیه‌ای در محکومیت اون صادر نکردن و این به این معنی خواهد بود که خود حوثی‌ها که خب می‌بینیم تعداد زیادی ده‌ها جنگجوشون اخیراً کشته شدن به دست چه دولت یمن، پهپادهای دولت یمن. خب این برای اینها نگران کننده است. همین الان هم یکی از مهمترین شریان‌های تجارت جهانی تنگه هرمز با اخلال روبرو هست. حوثی‌ها تهدیدی عمده هستند برای باب المندب و دریای سرخ. زمانی بود که حوثی‌ها دردسر سعودی‌ها بودند فقط. الان دارن تبدیل میشن به مشکلی برای جامعه جهانی. آیا فکر میکنید که سعودی‌ها سعی خواهند کرد که این بستر رو به غربی‌ها به خصوص آمریکا بفروشند که حوثی‌ها دیگه فقط مشکل ما نیست، مشکل همه است و بیایید و کمک کنید؟ فکر میکنم موضع حوثی‌ها بعد از 7 اکتبر که شروع کردن به عملیات دریایی در دریای سرخ نزدیکی عدن و دریای عرب، این معادلات رو کاملا تغییر داد. از یک گروه به اصطلاح مظلوم
در یمن تبدیل شد به گروهی که داره آزادی دریانوردی رو در دریای سرخ و کریدورهای دریایی اطراف اون به خطر میندازه. بنابراین فکر نمی کنم که دولت قانونی یمن یا سعودی ها نیاز باشه که تلاش زیادی بکنن برای اینکه جامعه جهانی رو نسبت به خطرات حوثی ها و چالش های حوثی ها واقف کنن. کل جهان شاهد بوده این رو. اما خب الان محاسبات زیادی در جریان از هر طرف داره محاسبه میکنه. به عنوان مثال در آمریکا، خب آمریکایی‌ها حس میکنن که حوثی‌ها چالش بزرگی الان نیستن، هنوز باب المندب رو نبستن، هنوز به دارایی‌های نیروی دریایی آمریکا حمله نکردن، بنابراین این نیاز رو هنوز حس نمیکنن که با اونها روبرو بشن. ولی خب اگر که حوثی‌ها ادامه بدن به این تحریکاتشون، به این حملاتشون، این فرودگاه رو بزنن، اون تأسیسات رو بزنن، بعد یک عملیات سعودی علیه اونها در یمن انجام خواهد شد و اون وقت آمریکا ناگزیر خواهد شد که از سعودی‌ها حمایت کنه، هم با سوخرسانی هم با اطلاعات، اینتلیجنس. ولی خب در حال حاضر به نظر میرسه که دولت قانونی یمن داره تلاش خودش رو میکنه که در حد خودش که حوثی‌ها رو پس بزنه. ممنونم از شما. محمد الباشا، کارشناس ارتباطات استراتژیک از واشنگتن با ما. رئیس مجلس عراق یک روز بعد از دیدار با محمد باقر قالیباف تصویری در شبکه‌های اجتماعی منتشر کرده که در اون از نام دیگری برای خلیج فارس استفاده شده. این تصویر در واکنش به پستی منتشر شده که قالیباف از سفرش به بغداد گذاشته بود. قالیباف چهارشنبه با شماری از مقامات ارشد عراق دیدار کرد. هیبت الحلبوسی در دیدار با او خواستار در نظر گرفتن شرایط ویژه برای صادرات نفت عراق از تنگه هرمز شده بود. علیرضا نوریزاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن با ماست. آقای نوریزاده، دیگه به نظر میسه که عراقی‌ها خیلی مخفیانه و در غیاب و اینها صحبت نمی‌کنن، خیلی در عیان دارن علیه مقامات جمهوری اسلامی موضع میگیرن. با درود به شما، به بینندگان عزیز، به ویژه شجاع مردان و زنان ایرانی در وطن. دوست عزیزم، ببینید جمهوری اسلامی از روزی که بر سر کار آمده هرگز در اندیشه مصالح ایران نبود. تمام کشورهای عربی از جمله حافظ اسد و پسرش بشار اسد، متحدان استراتژیک جمهوری اسلامی، خلیج همیشه فارس رو خلیج عربی خواندن. این در واقع جمهوری اسلامی این بار سنگین رو بر شانه داره که هرگز از حاکمیت ایران دفاع نکرده. از زمان فتحعلی‌شاه قاجار ما الان شاهد این هستیم، از یک طرف دریای مازندران رو میدن، از یک طرف در مرزها اخلال ایجاد میشه، در خلیج فارس، تنگه هرمز و هر روز و حالا در عراق. اولا باید ببینیم چرا قالیباف به عراق رفت. این خیلی مهمه. 2 هفته قبل اسماعیل قاآنی فرمانده سپاه قدس به عراق رفت. مأموریت او این بود که بخشی از حوثی‌ها که هنوز دستورات جمهوری اسلامی رو رعایت میکنن، حرکت نجبا و اصحاب اهل حق، دار و دسته آقای آمری، اینا رو وادار بکنن که اولا در جنگ با کویت و عربستان سعودی همدل و یارشون باشه و همینطور در عملیاتی که علیه کردستان عراق دارن. قاآنی موفق نشد. به معنای دیگر قاآنی رو دیگه براشون اونا اعتباری مثل قاسم سلیمانی قائل نیستن. در نتیجه حالا آقای قالیباف رفت، بزرگترش رفت به اونجا و مذاکرات که داشت خیلی مذاکرات طبیعی و عادی بود. اول رئیس جمهوری عراق دید، نخست وزیر عراق، رئیس مجلس. اما آقای حلبوسی که این تقاضاها رو از قالیباف کرد که نفت ما باید صادر بشه از طریق تنگه هرمز، حتی 1 ساعت مجال نداد که این مهمانش از اتاقش خارج میشه بره و عکسش رو با خلیج فارس منتشر کنه. برداشت پشترش خلیج عربی رو بسیار بزرگ گذاشت و آقای قالیباف اینقدر حمیت ایرانی نداشت که سفرش رو قطع کنه، در اعتراض بیاد بیرون. من شاید لازم باشه فقط یه ذکری بکنم براتون. زندیات کامبیز آتابای، رئیس فدراسیون فوتبال، قرار بود رئیس کنفدراسیون فوتبال آسیا بشه. در کویت بود. نقشه اونجا زدن خلیج عربی.
ایشون به اعتراض بیرون اومد که برگرده به ایران. کویتی‌ها به دست و پا افتادن و در عرض یک ربع خلیج عربی تبدیل شد به خلیج فارسی. میخوام بهتون بگم اگر حمیت شما ندارید میشید آقای قالیباف، میشید بقیه سران جمهوری اسلامی. واقعا هم در عراق الان حاکمیت عراق بعد از سفر آقای الزیدی به آمریکا، تعهداتی که کرد، 47 قرارداد امضا کرد، طبیعتاً مثل گذشته زیر بار فشار جمهوری اسلامی نخواهد رفت. به ویژه که الان نگاه کنیم روابط جمهوری اسلامی با بقیه همسایگان عرب ما چگونه است. ولی همسایگان عرب دیگر منطقه به راحتی میتونن، حالا اگر نگیم راحت، نسبتا راحت میتونن روابطشون رو با تهران تا اندازه زیادی قطع بکنن، کما اینکه دیدیم امارات متحده عربی چنین کرد. عراق یکم شرایطش فرق میکنه، نفوذ ایران بسیار تنیده است در داخل این کشور. چقدر به نظرتون اون بخشی از سیاستمداران عراقی که مواجب بگیر جمهوری اسلامی نیستن یا ارتباطات حسنه‌ای ندارن کار دشواری پیش رو دارن، به خصوص با توجه به نفوذی که تهران داره و حتی گروه‌های نیابتی که در اونجا هست؟ جناب فردا عزیزم، فراتر از اون نفوذ خطری است که سیاستمداران عراقی رو تهدید میکنه. رسما جمهوری اسلامی قبلا کشته و اینا ترس هم دارن از رئیس پارلمان عراق، رئیس قبلی پارلمان عراق تهدید شد و حتی این دوره نیامد که نامزد بشه. یعنی ترس وجود داره، به راحتی تو عراق میشه آدم کشت. بنابراین همونطور که شما میگید مشکله. اما به اعتقاد من سفر آقای الزیدی یک نقطه عطف بود. دیگر نخست وزیر عراق حتی مالکی به آمریکا رفتن، گفتگو کردن، اما چون دست راستشون در بیعت با سید علی خامنه‌ای بود معمولاً رندی میکردن و از لای تعهدات رد میشد. این بار به نظر من آقای الزیدی که یک بانکدار و اقتصاددانه زیاد آلوده سیاست‌های پشت در بسته نیست و رئیس جمهوری هم که کرده و وزیر خارجه هم آزردن از عملیات جمهوری اسلامی در کردستان. به نظر من فضا داره عوض میشه. آقای قالیباف به کربلا رفت، حالا اگه نجف بره و آیت الله سیستانی او رو نپذیره، این خودش به نظر من یک علامت بزرگ خواهد بود برای اینکه عراق داره خودش رو از سایه جمهوری اسلامی کنار میکشه. در این حال با توجه به اینکه اوضاع اقتصادی عراق بهبود چشمگیری پیدا کرده، اونا دلشون نمیخواد دوباره زیر فشار آمریکا قرار بگیرن، تحریم بشن، تهدید بشن. کاری هم که امارات کرد شجاعترشون کرده، برای اینکه امارات حتی باج به جمهوری اسلامی داد اما جمهوری اسلامی دشمنیشو متوقف نکرد. و الان خودتون تو خبر داشتید گفتگو میکردید، کار حوثی‌ها اعلان جنگ رسمی به عربستان، یعنی حملات به پالایشگاه‌ها، به مناطق مهم، به پایگاه‌ها، اینا همه با چه اسلحه‌ای؟ اسلحه جمهوری اسلامی. پس بنابراین جمهوری اسلامی در جهان عرب دوستی به معنای واقعی دیگه نداره و عملاً یک جبهه علی خودش درست کرده، جبهه دشمن، در حالی که ما قبل از خمینی روابط بسیار نزدیکی با همشون داشتیم، منهای لیبی. با بقیه ما روابطمون خوب بود، حتی با فلسطینیا روابط نزدیکی داشت برقرار میشد. ممنونم از شما. علیرضا نوری‌زاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن. سپاسگزارم. رهبر حزب محافظه‌کار کانادا از گفتگو با شاهزاده رضا پهلوی و دعوت از او برای سفر به کانادا خبر داده. پیر پالیف گفته دو طرف درباره ادامه فشار بر جمهوری اسلامی، حفظ دسترسی ایرانیان به اینترنت و استفاده از دارایی‌های مسدود شده حکومت برای حمایت از مردم ایران گفتگو کردند. او همینطور بر تعیین آینده ایران از سوی ایرانیان از طریق انتخابات آزاد تاکید کرد و گفت محافظه‌کاران کانادا از تحریم‌های جامع، توقیف دارایی‌های جمهوری اسلامی و اخراج اعضای سپاه از کانادا حمایت می‌کنند. خبرنگارمون مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، بیشتر به ما بگو در مورد این دعوت. فرداد، خیلی جالب بود که این دیدار مجازی با استقبال رسانه‌های کانادایی هم روبرو شد. از گلوب اند میل تا CTV، پرس کانادا،
CTV نیوز، تمام اینها این خبر رو پوشش دادند به عنوان کسی که به عنوان آلترناتیو جامعه ایرانیان کانادا حالا دیداری داشته با رهبر محافظه‌کاران پیر پولیف که همیشه یکی از مدافعان جامعه ایرانی کانادایی هم بوده. او دیداری داشت روز شنبه در جمعی از ایرانیان در نورت ونکوور که در همونجا اعلام کرده بود دیدار مجازی رو هماهنگ کردن با شاهزاده رضا پهلوی که با استقبال خیلی شدید مردم هم روبرو شد. همونطور که خودت هم به تعدادی از سرفصل‌ها اشاره کردی، گفته شده که در این دیدار مجازی در مورد دسترسی آزاد مردم به اینترنت صحبت شده، این که حق این رو دارند که به عنوان یکی از حقوق اولیه خودشون به جامعه جهانی دسترسی داشته باشن از طریق اینترنت. و بارها هم در زمانی که اینترنت قطع بود ما این رو از طرف حزب محافظه‌کار شنیدیم، این که اموال جمهوری اسلامی که مصادره شده اینجا باید در جهت کمک به مردم استفاده بشه، در کمک به مردم ایران. در جلسه‌ای که روز 15 داشتن به صورت خاص در مورد قربانیان پرواز PS 752 صحبت شده بود، اینکه این دارایی‌ها رو میتونن به عنوان غرامت استفاده بکنن در جهت رسیدگی به خانواده‌های قربانیان پرواز PS 752. همچنین در مورد اطمینان از انتخابات آزاد در ایران صحبت شده، اینکه شاهزاده رضا پهلوی به عنوان رهبر دوران گذار خودش این مسئولیت رو پذیرفته تا ایران رو به سلامت عبور بده از جمهوری اسلامی و بعد مردم سرنوشت کشور خودشون رو در پای صندوق‌های رأی بتونن رقم بزنن و در نتیجه این حق برای مردم محفوظ هست. همچنین در مورد حفظ فشارهای بین المللی بر جمهوری اسلامی صحبت شده، این که کانادا به اندازه کافی شاید هنوز فشار به جمهوری اسلامی نمیاره در این روزها و صحبت‌هایی از برقراری روابط دیپلماتیک هم گاهی مطرح شده و باید این اتفاق متوقف بشه، چیزی که در مورد حزب محافظه‌کار گفته که هرگز این کار رو نخواهند کرد. به مواضع حزب محافظه‌کار هم اشاره کرده این که در مورد کمک به جامعه ایرانی کانادایی هرگز کوتاهی نخواهند کرد، این که باید محافظت بشه از جامعه ایرانی کانادایی و یهودی‌ها در مورد نفوذ عوامل جمهوری اسلامی اینجا در کانادا و بتونن در واقع جلوگیری بکنن از اقدامات یهودی ستیزانه‌ای که حالا اینجا در کانادا داره جمهوری اسلامی انجام میده و همچنین تهدید و ارعابی که علیه جامعه ایرانی کانادایی بارها انجام شده توسط نهادهای وابسته به جمهوری اسلامی. همچنین در جلسه‌ای که در 15 داشت در جمع ایرانیان گفته بود که من سلام و نگرانی‌های شما رو به شاهزاده رضا پهلوی منتقل خواهم کرد. این کارو کرده. در این جلسه در پستی که منتشر کرده در رسانه‌های اجتماعی هم نوشته که در واقع صحبت‌هایی که در اون جلسه انجام شده رو به شاهزاده رضا پهلوی منتقل کرده، صحبت‌هایی که برای شاهزاده رضا پهلوی احتمالاً بسیار آشنا هستند چون از سراسر دنیا ایرانیان تقریباً دغدغه‌های مشابهی رو دارند و گفته که سفر به کانادا هم جزء برنامه آینده اونها هست، این که دعوت کرده از شاهزاده رضا پهلوی که به کانادا سفر بکنه تا بیشتر در مورد این موارد صحبت بکنه. اما فرداد نکته مهم این دیدار این هستش که شاید بشه گفتش برای اولین بار بعد از انقلاب ملی مردم به عنوان آلترناتیو با شاهزاده رضا پهلوی از طرف کانادا تماس گرفته شده، چیزی که ایرانی کانادایی ها بسیار به اون امیدوار هستن که ادامه دار باشه. ممنونم از تو. خبرنگارمون مهسا مرتضوی از تورنتو کانادا با ما. پیش از پایان برنامه میخوام برای لحظاتی تصاویر زنده رصد کشتی‌ها در خلیج فارس و دره عمان رو بهتون نشون بدم. همطور که میبینید مانند هفته‌ها و ماه‌های اخیر تنگه هرمز فعلا کم و بیش خالی است از عبور و مرور کشتی‌ها. نمایه‌های قرمز کشتی‌های نفتکش هستند و سبزها کشتی‌های باری. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.